چون شستن نامردان رخ مرد دو عالم را و پاک کردند در مای خدا شور محرم را. سیاه کردند از دود ستم رخساره گردون، درافکندند از پا قامت عدل مجسم را. ندا برخاست که از خادم الرسول کشتند در سجده، وصی و جانشین و یاور و داماد و بن عمرو. به مزد آن همه احسان و لطف مهربانی ها و محراب دعا کشتند آن مظلوم عالم را. مروت بین، فتوت بین، عنایت بین، کرامت بین، تفقد می کند باروی خونین ابن ملجم را. بپوش ای آسمان بر پیکر خود جامه ماتم، که زینب در بغل بگرفت امشب زانوی غم را. رشک سرخ و رنگ زرد و رخت نیلگون، از غم چه رنگین کردند امشب یتیمان سفره هم را. و خرما نیست حاجت محفل اطفال را دیگر، مثل مجلس خود کردن اشک دم آدم را. بغیر از یالی ذکری ندارد بر زمان هرگز، سر داری غمش گر دست و پا برند میسم را. در اخیر آقای اللهیاری از خداوند تعالی زیادتر موفقیت شما را میخواهم و برای مخالفین عرض مایی است که شما همین ملایتان یک دفعه رخ کنید که آقای اللهیاری مناظره کنه. این آقای اللهیاری که صلاح نداره، این کلش در معارف اهل بیت در دلیل و برهان است برادر. این مسئله دینی مسئله مذاق نیست. اللهیاری به اصطلاح همو متشکرم که دین خود ادا میکند. حافظ نصیحت میکنه، میشنوید نمیشنوید، اون روز آخرت میبینید باز جزایتان میبینید. در آخر موفقیتتان از بارگاه خداوند آرزو دارم. و وجدت ما برای شیعان این است که این شبکه مثل اهل بیت مظلوم است. و السلام. خدا حافظ شما. سلام علیکم. بفرمایید. الو سلام علیکم. سلام علیکم خواهر بزرگ. حال شما خوب هستین؟ سلامت باشین. خدا عزیز. آقای علیه خواستم شهادت حضرت امیر رو به حضرت رسول حضرت زهرا و ائمه اطهار و حضرت ولی و شما همین شیعان تسلیت بگم. بعد شما آقای علیه خواستم بگم امشب خیلی مطالب عالی گفتین، اینقدر خیلی عالی بود در مورد شهادت حضرت امیر. واقعا من بچه ها واقعا با صدای بلند گریه میکردیم برای مصیبت حضرت. و اینکه میخواستم آقای علی بگم که داشتم فکر میکردم که حضرت امیر در چشمان حضرت آدم و حضرت نوح دفنن، یعنی چشم آدم که بهترین جای بدن آدم هستش، حضرت امیر در چشمان این دو پیامبر دفن هستن. بچه های اجازه بفرمایید این پسرم شعری تقدیم کنه. خیلی متشکرم. گوش خدمتتون. سلام آقای علیه. سلام علیکم جناب. بفرمایید. من یه شعری تقدیمشون میکنم، اجازه میدین؟ خواهش میکنم بفرمایید. خواستم خنده کنم ماتم تو نگذاشت، خواستم گریه کنم تنه ادا نگذاشت، خواستم داد دل فاطمگی رمز عدو، حکمت و مصلحت خالق یکتا نگذاشت. آن زمانی که در خانه عدو آتش زد، خواستم من بروم علی ها نگذاشت. دشمنم خواست مرا جانب مسجد ببرد، تا نفس داشت در آن معرکه زهرا نگذاشت. دیدن میخ در خانه مرا آتش زد، خواستم جان بدهم زینب کبرا نگذاشت.
آن زمانی که گل و غنچه من پر شد، خواستم داد زنم ناله از ما نگذاشت، جان دادن خود را پس از غسل و کفن تو دیدم، با دست خود از برای تو سنگ لحد بچیدم. تمام آیه قرآن چنین است، تمام حرف یزدان این چنین است. به کوری دو چشم اهل بدعت، فقط حیدر امیرالمومنین است. بگو الله اکبر، جناب قربون حیدر، یا رب برسان صاحب ما رو دست شما رو میرسم. خدا حافظ شما. بفرمایید. الو سلام علیکم. حاج آقا علیاری. بفرمایید خواهر. احسن بر اون مادری که حاج آقا علیاری در دامنش بزرگ شد. احسن حاج آقا، من دو تا خواهشی از جناب عالی داشتم. یکی که یه دعایی برام کنید که یه خداوند یه فرزند صالحی بهم بده که پیرو راه امام حسین باشه، بشه برادر حاج آقا علیاری. حاج آقا باشه چشم، بود براتون دعا بکنم. بعد یه خواهشی که وقتی که حاج آقا علیاری یه خطبه یا یه میخواد قرآن ترجمه کنید، خواهش میکنم زیاد گریه نکنید تا ما معنی و مفهوم رو دقیق بفهمیم. باشه بعد ما حاج آقا، ما جناب عالی جوان هستیم، ما به شما خیلی نیاز داریم، میخوام در آینده با مشکلاتمون رسیدگی کنید، راهنمایی میکنید. دوست نداریم به دفعه خدای ناکرده چشمت ناراحتی یا چی ببینه. باشه خدا. بعد حاج آقا باشه توی کافیه خواهر، کافی بزنید ما عزاداری کنیم امشب. دوستان عزیز فقط برای عزاداری زنگ بزنید. خواهش میکنم دوستانی که التماس دعا دارن اتاق فرمان بگن اسمشون رو بنویسن، باشه من براشون دعا میکنم. اما بقیه حرف، چون این مجالس عزاداری اینا نورانیت داره، وقتی که آدم گریه میکنه شما یک حرف دیگر رو بزنید اون نورانیت کم میشه. خب بگذارید که ما عزاداری کنیم، به یاد امیرالمومنین علیه السلام باشیم. چیز دیگر نگید که ما را از یاد امیرالمومنین علیه السلام دور بکنید، چیز دیگر نگید، فقط امیرالمومنین، فقط حیدر صفدر. بفرمایید. آقا جون سلام علیکم. بفرمایید. خسته نباشی آقا جون. من همونی هستم که مادرم چند شب پیش زنگ زد، من تو کما بودم، نظر شبکه شما کردن، من از کما بیرون اومدم. میخواستم دیشب خواب دیدم که میخواستم برایشون روزه بخونم برای امام حسین که حضرت امیرالمومنین علی بن ابی طالب هم تو این شبهای قدر رفتن زیارت امام حسین، میخواستم برایشون روزه آقای امام حسین رو بخونم اگه اجازه بدید. یه دقیقه 20 ثانیه. بفرمایید جناب، بفرمایید. جابرم من آمدم از راه دور، تا شفای دیده جویم از غبار این گور، تا شفای دیده جویم از غبار این غرور. با جواب نفترانی ناامیدم که کنی، آمدم در کربلایت نیست اینجا کوه دور، عرض کردم در فراغات اما میان آبها سوختم از یاد لبهایت که بود از آب دور. عرض کردم در فراد اما میان آبها سوختم
سوختم از یای دفاید که بود از آب دور. آقا جون قربونم صورت ماهتون برم، قربونم صورت نورانیتون برم. چرا خدا دعامون کنید اینجا نور مولامان نزدیک اینجا دعامون میاد اون چی دیگه بریم برم آقای مولامان